از همه نزدیکترین یکی از خشهای رسول صلی الله علیه و سلم که بود تبت یدا ابی لهب. ها یگانه مثلا از این امت نامش بدی قرآن به ذکر شدگی این که بود، یعنی از همه نزدیکترین آدمی که رسول صلی الله علیه و سلم امکش ابو لهب، یعنی اینو که اما که رسول صلی الله علیه و سلم دودری عبدالله ابن عبدالمطلب. ها ابو لهب یعنی که بود، یعنی چی فایده داد یعنی خیشی باید یا که ابو طالب ها خیش رسول صلی الله علیه و سلم رسول صلی الله علیه و سلم دفاع کرد نصرت داد رسول، لیکن چی جهنم داد. برای وای خیش شدنش یک کس بیاد مثلا گفت که من خیش رسول صلی الله علیه و سلم گفت، یعنی معناش نه که یعنی وای آدم اتقان است، مثلا خیش میشد ممکن قدر چای اکفر الناس ممکن که دین یهودی نمیشد وای ها، یعنی اصلا ممکن قدر که تماما بدین میشد، از یهود هم بدتر میشد، مثل ابو لهب. ابو لهب دینش چی وای از دین یهود هم بدتر بود، یا نه مثلا وای عروس میشد یهودی میشد، دیگر میشد بودی میشد هندی میشد وای ها سیندی میشد، فرقش چیه یعنی اینجا اوزی گفتیم که مسلمون حالت الناس الانصابه نه آدمو کی کدوم نسبش توگاد ما چی میکنیم؟ قول مسلمان قبول کردی کافرم قبول نه ابدا الناس مؤتمنون على انصابهم. یعنی حاضر چخیل یک روس بیاد و گفت که من روس کردم نه تو ما باور نمیکنیم میگه میبایبه ها نه خلاص خودش اومد روس گفت یا که خودش عرب گفت، فرقش چیه؟ ها حاضر مثلا نادر قریب چند میلیون ها مثلا عرب ها هستن که نصارا و یا چی میگه ما تو عرب نمیگیم عرب همش ها عرب عربایی که مثلا یعنی چی های مثلا ربما عربای مثلا از بنی تمیم و از یمانی و از قیسیه ها هستن که نصارا، یعنی مثلا حاضر مثل این کوبا و مکزیک و اسپانیا که مثلا میو سونی بعد از اندلس گرفته مثلا دولت افتاد شو، یعنی چی شد و یا مجبوری که اسلام در آورن ای تنصیر کنندن نصارای بدل آورن، یعنی قبیله هاشون نسبشون خیلی نسب مونده، یعنی و یا عرب یعنی لیکن نصارا یعنی ربما مثلا قریشی، یعنی هزارها مثلا قریش میلیون ها قریش و اندلس برفته بودن، یعنی همه ویو برگشتن هم بدن که بعدشون مونده نمیننده یعنی